دوستای عزیزم درود، امیدوارم که حال دلتون خوب باشه. در این ویدیو کوتاه قصد داریم به یکی از معروفترین روانشناسان جهان بپردازیم، زیگموند فروید. قصد داریم با همدیگه یک توضیحاتی داشته باشیم راجع به زندگی نامه ایشون، معروفترین کتاب‌های ایشون و خلاصه اون و همچنین نظریات ایشون که میدونیم معروفترین نظریات رو داشتن که یکی از اونها نظریات جنسی بوده. برای اینکه شما راحت‌تر استفاده کنیم من تمام قسمت‌ها رو زمان بندی کردم. در پایین ویدیو قسمت توضیحات هست و اگر بخواین قسمت مشخصی رو گوش کنین میتونین روی تایم در واقع اون قسمت رو انتخاب کنین و استفاده کنین. میریم که با هم همراه باشیم و مثل همیشه تشکر میکنم از همراهی و حمایت شما عزیزان. زیگموند فروید یکی از برجسته ترین روانشناسان جهان است. بیشتر مردم فروید را با عنوان پدر روانکاوی می‌شناسند. او خدمات بسیار ارزشمندی در راه درمان اختلالات روانی و گسترش دانش روانشناسی انجام داده است. زیگموند فروید در پرینبورگ جمهوری چک به دنیا آمد، اما در اصل یک اتریشی بود. دین فروید. اگرچه فروید خود به خدا اعتقادی نداشت، اما در یک خانواده یهودی به دنیا آمده بود و به همین دلیل وقتی نازی‌ها در این کشور به قدرت رسیدند وی ناچار به ترک کشورش شد. در میان کتاب‌هایی که در سال 1933 توسط نازی‌ها سوزانده شد، کتاب‌های او نیز قرار داشتند که این موضوع باعث شد فروید چنین بگوید: چه پیشرفتی کرده ایم؟ اگر در قرون وسطا بودیم حتما مرا می سوزاندند. امروزه آنها تنها به سوزاندن کتابهایم راضی هستند. بعد از اینکه هیتلر اتریش را با خاک خود ملحق کرد، نازی‌ها به آپارتمان فروید یورش برده و دخترش آنا توسط گشتاپو دستگیر شده و مورد بازجویی قرار گرفت. بعدها به کمک دوست و بیمار سابقش شاهزاده ماری بوناپارت، فروید که به مهاجرت بیمیل بود همراه با دختر و همسرش به پاریس فرار کرده و سپس به لندن نقل مکان کرد. تحصیلات فروید چه بود؟ او پزشک متخصص و عصبشناس بود، اما با گذشت زمان به کار مسائل روانشناختی روی آورد و به عنوان یک روانکاو به کار خود ادامه داد. فروید یک روانشناس است یا یک روانپزشک؟ او بنیانگذار مکتب روانکاوی است. با توجه به آنچه در مصاحبه با رادیو BBC در سال 1939 داشت، وی گفت که مکتب روانکاوی بخشی از روانشناسی است. پس باید وی را یک روانشناس با رویکرد روانکاوی بدانیم. فروید دانش آموخته پزشکی بود ولی به عنوان یک روانشناس و روانکاو برجسته شناخته می شود. او مکتب روانکاوی کلاسیک را همانند پیامبری بزرگ رهبری کرد و دیدگاه‌هایش تأثیر شگرفی در روانشناسی و نیز پیروان مکتب روانکاوی داشت. فروید در زمینه‌های گوناگون روانشناسی مانند شخصیت، هوشیاری و ناهوشیاری، روانشناسی رشد، مکانیزم دفاعی، مسائل جنسی و غیره نظریه‌های مهم و گوناگونی را از خود به یادگار گذاشت. برخی از روانشناسان دیدگاه‌های فروید را مورد انتقاد قرار می‌دهند و بر این باورند که دیدگاه‌های او تنها بر پایه مشاهداتش در برخورد با بیماران شکل گرفته. با این حال هیچ کس نمی‌تواند تأثیر نظریه و دیدگاه‌های زیگموند فروید را بر روی روانشناسی و روانکاوی انکار کند. مرگ زیگموند فروید. زیگموند فروید به سیگار برگ علاقه بسیاری داشت. او روزانه نزدیک به 20 سیگار برگ می‌کشید. همان گونه که گفته شد هشدارهایی که پیرامون زیانهای سیگار به او داده می‌شد را نشنیده می‌گرفت. کشیدن بیش از اندازه سیگار برگ او را به سرطان دچار کرده بود. فروید در آغاز بیماری خود را پنهان می‌کرد ولی با پزشکان گوناگونی در این باره گفتگو کرد. بیش از 30 عمل جراحی روی او انجام گرفت ولی نتیجه‌ای نداشت چون سرطان او روز به روز پیشرفت می‌کرد. در سپتامبر 1939 زیگموند فروید به پزشکش ماکس شور گفت: اکنون زندگی برایش چیزی جز شکنجه نیست و مفهومی ندارد و قول و قرارشان را به او یادآوری کرد. ماکس شور به او قول داده بود که اجازه ندهد بیهوده رنج بکشد.
آنا فروید میخواست مرگ پدرش را به تأخیر بیاندازد، اما ماکس شور او را متقاعد کرد که زنده نگه داشتن فروید سودی نخواهد داشت و او را به رنج بیشتر دچار میکند. پس از اینکه آنا فروید متقاعد شد، زیگموند فروید از پزشکش خواست که آتانازی را برایش به انجام برساند. پس پزشکش در روزهای 21 و 22 سپتامبر با تزریق دوزهایی از مورفین در چند نوبت به فروید باعث مرگ او شد. زیگموند فروید در 23 سپتامبر 1939 درگذشت و 3 روز پس از مرگش پیکرش را در شمال لندن سوزاندند. کوکائین داروی جادویی. فروید فکر می‌کرد که کوکائین یک داروی جادویی است. در دهه 1880 فروید با یک داروی مخدر ناشناخته اما قانونی آشنا شد که یک پزشک نظامی آلمانی برای سر حال آوردن سربازان خسته مورد استفاده قرار می‌داد: کوکائین. فروید این ماده مخدر را آزمایش کرده و دریافت که با خوردن آبی که مقداری از این ماده نامحلول در آن ریخته شده باشد، حالت روحی و مزاج او بهبود می‌یابد. وی این ماده را به دوستان و همسر آینده خود نیز توصیه کرده و در مقاله‌ای به توصیف فواید این دارو که از نظر او یک داروی جادویی بود پرداخت. با این وجود وقتی که فروید مقداری از این ماده را به دوستش ارنست وون فلیشر مارکسو داد تا اعتیادش به مورفین را از بین برده و درد مزمنش را تسکین دهد، دوستش به کوکائین معتاد گردید. وقتی که فروید وضعیت جدید دوستش را مشاهده کرد و گزارش‌هایی در مورد اعتیاد دیگر افراد به کوکائین و مرگ‌های ناشی از زیاده‌روی در مصرف آن دید، از دیدگاه‌های اولیه خود دست برداشته و دیگر استفاده از این ماده را به کسی توصیه نکرد. با این وجود تا اواسط دهه 1890 وی مصرف این دارو را به صورت موقت و تناوبی برای درمان میگرن، التهاب بینی و افسردگی تجویز می‌کرد. خب در اینجا قصد داریم به کتاب‌های فروید، بعضی از کتاب‌های معروف ایشون بپردازیم و یک مقدار توضیح کوتاه در رابطه با موضوع هر کتاب که هر عزیزی دوست داشت کتاب رو به طور کامل داشته باشه و مطالعه کنه بدونه در رابطه با چه مسائل و موضوعاتی هست. کتاب مقدمه بر روانکاوی. کتاب مقدمه بر روانکاوی بر اساس کلاس‌های عمومی فروید در سال 1915 است و مروری عمیق بر کار پیشگامانه او در زمینه روانکاوی محسوب می شود. فروید 60 ساله در این سخنرانی‌های پیچیده روانکاوی که برای افراد غیر متخصص بیان می‌کند توضیح می‌دهد و سخنرانی‌های ابتدایی و تقریباً محاوره‌ای هستند و به خوانندگان این امکان را می‌دهد که به راحتی ایده‌ها و مفاهیم توضیح داده شده را درک کنند. کتاب آسیب شناسی روانی زندگی روزمره. فروید معتقد بود که انحرافات مختلف از کلیشه‌های رفتار روزمره تجلی افکار و انگیزه‌های ناخودآگاه است. تبیین اقدامات نادرست با کمک روانکاوی درست مانند تعبیر خواب می‌تواند به طور مؤثر برای تشخیص و درمان استفاده شود. با توجه به موارد متعدد این گونه انحرافات، او به این نتیجه می‌رسد که مرز بین روان عادی و غیر عادی انسان ناپایدار است و همه ما کمی روان رنجور داریم. چنین علائمی می‌توانند غذا خوردن، کار و ارتباط با دیگران را مختل کنند. فروید در آخرین فصل این کتاب به مسئله جبر روانی می‌پردازد و برای آن مواردی را مطرح می‌کند. کتاب روانشناسی خواب. فروید پیشنهاد کرده که رویاها اشکال تحقق آرزوها هستند. وقتی خواب می‌بینیم سعی می‌کنیم نوعی تعارض را حل کنیم یا نیاز یا خواسته‌های برآورده نشده را که ممکن است داشته باشیم برآورده کنیم. این خواسته‌ها می‌تواند مربوط به رویدادهای اخیر در زندگی ما یا درگیری‌های عمیق‌تر باشد که از دوران کودکی
یا دوره‌های اولیه زندگی ما نشأت می‌گیرد. تفسیر خواب نوشته زیگموند فروید اثری قابل توجه است که خود را به عنوان یکی از وزنه‌های ادبیات روانشناختی تثبیت کرده است. این کتاب که برای اولین بار در سال 1899 منتشر شد، برخی از اساسی ترین سوالات در مورد روان انسان و ماهیت غیرقابل توضیح رفتار انسان را بررسی می‌کند. تعبیر فروید از رویاها همچنان درک ما را از خواب شکل می‌دهد و به ابزاری ضروری برای روانکاوان در سراسر جهان تبدیل شده است. کتاب تمدن و ملالت‌های آن اثری جذاب است که اولین بار در سال 1930 منتشر شد، یعنی حدود 10 دهه قبل از مرگ فروید، و اغلب به عنوان یکی از آخرین و مهمترین آثار او در نظر گرفته می شود. تمدن و ملالت‌های آن ممکن است مشهورترین و درخشانترین اثر فروید باشد. این کتاب مورد ستایش، موشکافی، تفسیر و باز تفسیر فراوانی قرار گرفته و به دنبال پاسخگویی به چندین سوال اساسی برای جامعه بشری و سازمان آن است. چه تأثیراتی منجر به ایجاد تمدن شد؟ چرا و چگونه به وجود آمد؟ چه چیزی مسیر تمدن را تعیین می کند؟ غرایز بدبی، برای مثال میل به کشتن، برای رفاه جمعی یک جامعه انسانی مضر است. قوانینی که خشونت، قتل و تجاوز را ممنوع می کند در طول تاریخ و در نتیجه شناسایی آسیب‌های آنها وضع شده و در صورت نقض قوانین مجازات‌های شدیدی را اجرا می کند. فروید استدلال می کرد که این فرایند یک کیفیت ذاتی تمدن است که باعث ایجاد احساسات دائمی نارضایتی در بین افراد می شود. تمدن و ملالت‌های آن در هسته خود به مفهوم جایگاه انسان در جهان و تضاد بیوقفه بین میل فرد برای دستیابی به آزادی و طلب جامعه برای حاکمیت قانون و اطاعت از چارچوب‌ها می‌پردازد. این ایده ها محور تفکر فروید بودند و منعکس کننده اشتیاق او برای کشف ماهیت نوع بشر. انسان موجودی پیچیده است که توسط تعدادی انگیزه‌های قدرتمند و اغلب متناقض هدایت می‌شود. به نظر فروید انسان پرخاشگر، خودخواه و با انگیزه رسیدن به لذت و ارضای نیازهای خود است. به نظر فروید انسان پرخاشگر، خودخواه و با انگیزه رسیدن به لذت و ارضای نیازهای خود است. این انگیزه غریزی در قلب وجود ما نهفته است و نحوه تعامل ما با دنیای اطراف را مشخص می‌کند. تمدن محدودیت‌های خاصی را بر رفتار ما تحمیل می‌کند و انگیزه‌ها و تمایلات ما را به شیوه‌هایی محدود می‌کند که می‌تواند چالش برانگیز و حتی ناامید کننده باشد. ما مجبوریم از قوانین و مقرراتی تبعیت کنیم که ممکن است همیشه با منافع خودمان مطابقت نداشته باشند و ممکن است با محدودیت‌های هنجارهای اجتماعی احساس خفقان کنیم. به طور خاص فروید روش‌هایی را مشاهده می‌کند که از طریق آن تمدن می‌تواند احساس کسالت، سرخوردگی و ناراحتی را در افراد ایجاد کند. وقتی امیال و انگیزه‌های ما مهار می‌شود، ممکن است در تلاش برای یافتن معنا و تحقق زندگی باشیم. ممکن است احساس کنیم که در دنیای زندگی می‌کنیم که محدود و سرکوبگر است. دنیایی که فضای کمی برای بیان فردی یا خود انگیختگی دارد. کتاب فراسوی اصل لذت اثری محوری از زیگموند فروید است که در سال 1920 منتشر شد و نقطه عطفی قابل توجه در توسعه نظریه‌های روانکاوی او ایجاد کرد.
این مقاله تفکر جدید فروید را در رابطه با انگیزه‌های رفتار انسانی ارائه می‌کند که اصل لذت را در تقابل با انگیزه مرگ یا تاناتوس قرار می‌دهد. انگیزه‌ای که بر میل به تخریب و نابودی تاکید می‌کند. در طول مقاله فروید یک تجدید نظر اساسی در نظریه‌های قبلی خود انجام می‌دهد و این فرضیه را مطرح می‌کند که روان انسان صرفاً با انگیزه‌های مرتبط با لذت جنسی و شهوانی برانگیخته نمی‌شود، بلکه بیشتر توسط مجموعه‌ای از انگیزه‌های متضاد که پیوسته برای تسلط مبارزه می‌کنند ایجاد می‌شود. مدل فروید از روان انسان تاکنون عمدتاً مبتنی بر ایده‌هایی در مورد اوروس بود که او آن را انگیزه غریزی اساسی زندگی توصیف می‌کند. بر اساس اصل لذت، ذهن انسان برای تداوم زندگی و دوری از درد و ناراحتی دائما به دنبال تجربیات لذت بخش است. با این حال در فراسوی اصل لذت، فروید این مدل را اصلاح می‌کند تا ایده انگیزه‌ای تاناتوس را که نشان دهنده میل به تخریب، خشونت و پرخاشگری است در آن بگنجاند. معرفی محرک مرگ توسط فروید یک چالش بزرگ برای نظریه‌های قبلی او بود. به طور خاص او پیشنهاد می‌کند که روان نه تنها توسط میل به زندگی و لذت بردن از تجربیات لذت بخش، بلکه توسط نیرویی که به دنبال خنثی کردن و از بین بردن همان تجربیات است هدایت می‌شود. بازنگری فروید در اصل لذت با درک این موضوع که انگیزه‌های مخرب به همان اندازه که تمایلات جنسی و شهوانی برای تجربه انسانی اساسی هستند، به گسترش و تعمیق درک او از ماهیت انسان کمک می‌کند. به عقیده فروید در موجودات زنده و همچنین در نگرش ما نسبت به دنیای اطراف یک انگیزه ذاتی به سمت تعادل و ثبات وجود دارد. ما در تلاش هستیم تا احساس ثبات و تداوم را در زندگی خود حفظ کنیم. انگیزه مرگ زمانی که تعادل به خطر می‌افتد یا احساس هرج و مرج را در دنیای اطراف خود تجربه می‌کنیم خود را نشان می‌دهد. به این معنا مرگ نه تنها به عنوان یک پایان بلکه به عنوان یک منبع بالقوه برای تسکین و رهایی از مبارزات زندگی تلقی می شود. فروید در سراسر این مقاله استدلال می کند که رفتار انسانی محصول تعامل بین انواع انگیزه هاست، نه اینکه صرفاً توسط یک اصل واحد و فراگیر مانند لذت برانگیخته شود. این شناخت به ارائه درک دقیق‌تر و گسترده‌تری از طبیعت انسان کمک کرد. فروید با گنجاندن ایده مرگ در مفهوم سازی خود از روان انسان توانست رفتاری را توضیح دهد که تنها با اصل لذت قابل توضیح نیست. لئوناردو داوینچی نوشته زیگموند فروید یک نمونه برجسته در میان زندگی‌نامه‌های روانکاوانه است. این اثر فروید زندگی عاطفی یکی از بزرگترین شخصیت‌های تاریخ بشر لئوناردو داوینچی را از سال‌های اولیه زندگی خود بازسازی می‌کند. فروید به عنوان یک روانکاو به درک روان افراد علاقمند بود. وقتی پای درک روان یک شخصیت معروف وسط باشد، حتی خوانندگان و علاقمندان عام روانکاوی را هم جذب می‌کند، چه برسد به اندیشمندان نابغه‌ای چون فروید. وقتی تحقیقات روانکاوانه به شخصیت‌های بزرگ بشریت نزدیک می‌شود، به دنبال درک ویژگی‌های شخصیتی پیچیده فرد مورد نظر است. این کتاب به بررسی زندگی لئوناردو داوینچی می‌پردازد و مطالعه‌ای روانکاوانه درباره این نقاش مشهور دوره رنسانس در اختیار خوانندگان قرار می‌دهد. فروید از طریق تجزیه و تحلیل نقاشی‌های لئوناردو داوینچی بینش‌های منحصر به فردی را در مورد نحوه کار ذهن هنرمند ارائه می‌دهد.
این کتاب کندوکاوی جذاب در یکی از بزرگترین ذهن‌های تاریخ بشر است که مورد توجه محققان و خوانندگان علاقمند به درک زندگی و آثار لئوناردو داوینچی قرار گرفته. یکی از موضوعات اصلی کتاب این ایده است که هیچ کس آنقدر بزرگ نیست که از قوانین طبیعت معاف باشد. این مفهومی است که در درک روان افراد بزرگ بسیار مهم است. این ایده را میتوان در شیوه تحلیل فروید از دستاوردهای هنری لئوناردو داوینچی و زندگی شخصی او مشاهده کرد. فروید از طریق تحلیل خود نشان می‌دهد که داوینچی از قوانین طبیعت مستثنا نبوده و دستاوردها و مبارزات او بخشی از الگوی بزرگتر رفتار انسانی بوده است. کتاب توتم و تابو نوشته زیگموند فروید اثری جذاب است که در سال 1913 منتشر شد. این کتاب روانشناسی جوامع و افراد بدوی را بررسی می کند. فروید استدلال می کند که شباهت‌هایی بین روانشناسی افراد این گروه‌ها و روانشناسی افراد مبتلا به اختلالات روانی وجود دارد. تحقیقات او در این زمینه او را به این نتیجه می‌رساند که توتم و تابو ریشه در ترس‌های ذهنی جوامع بدوی دارد و با علائم برخی از اختلالات روانی ارتباط تنگاتنگی دارد. هسته اصلی بحث فروید این ایده است که کشتن، پدر نخستین، یک رویداد تعیین کننده در شکلگیری تاریخ قبیله‌ای بشر و خواسته‌های سرکوب شده انسان هاست. این عمل منشأ چیزی است که او آن را عقده ادیپ می‌نامد. عقده‌ای که او معتقد است اساس همه اختلالات روانی است. این عقده نیز از نظر فروید خاستگاه دین، اخلاق، جامعه و هنر است. توتمیسم نوعی سیستم اعتقادی است که حول محور استفاده از نمادها یا توتمها برای نشان دادن یک گروه یا قبیله شکل گرفتند. این توتمها معمولاً حیوانات، گیاهان یا سایر اشیاء طبیعی هستند که اعتقاد بر این است که رابطه خاصی با گروه یا قبیله دارند. توتمیسم ارتباط نزدیکی با عقده ادیپ دارد. در جوامع بدوی این میل به توتم منتقل می شود که به نمادی برای پدر است. سپس توتم برای اعضای قبیله که نباید آن را بکشند یا مصرف کنند تابو می شود. ازدواج درون گروهی نیز حرام می شود. به تفسیر فروید از رابطه بین توتمیسم و عقده ادیپ انتقاداتی شده است. برخی استدلال می کنند که او پیچیدگی و تنوع اعمال توتمی را در فرهنگ‌ها و دوره‌های تاریخی بیش از حد ساده می کند. با این وجود، کار فروید دیدگاه ارزشمندی را در مورد ابعاد روانشناختی توتمیسم و سایر نظام‌های اعتقادی ارائه می کند. تابوها مانند توتم‌ها می توانند به عنوان بیان خواسته‌ها و ترس‌های سرکوب شده درک شوند. ایده های فروید همچنین منشأ نظم اجتماعی و شکل‌گیری جوامع انسانی را روشن می کند. به طور کلی توتم و تابو اثری قابل تأمل است که ابعاد روانشناختی سیستم‌های اعتقادی و رابطه آنها با نظم اجتماعی و سلامت روان فردی را بررسی می کند. علیرغم جنبه‌های بحث برانگیز آن، ایده های فروید همچنان الهام بخش محققان در انسانشناسی، روانشناسی و سایر زمینه هاست. غرایز، نیروی سوق دهنده شخصیت. غرایز عناصر اصلی شخصیت هستند، نیروهای برانگیزنده‌ای که رفتار را سوق می‌دهند و جهت آن را تعیین می‌کنند. غرایز نوعی انرژی هستند که نیازهای بدن را به امیال ذهن پیوند می‌دهند. محرک‌های غرایز مثل گرسنگی یا تشنگی درونی هستند. غریزه حالت بدنی نیست بلکه نیاز بدنی است که به حالت ذهنی یعنی میل تبدیل شده است.
هدف غریزه ارضا کردن نیاز و بنابراین کاهش دادن تنش است. نظریه فروید را میتوان رویکرد تعادل حیاتی نامید، زیرا اشاره دارد که ما برای برگرداندن و حفظ کردن تعادل فیزیولوژیکی جهت آزاد کردن بدن از تنش برانگیخته میشویم. ما همیشه مقدار خاصی تنش غریزی را تجربه میکنیم. غرایز همیشه به صورت چرخه نیازی که به کاهش نیاز منجر می شود بر رفتار ما تأثیر می گذارد. انواع غرایز زندگی با ارضا کردن نیاز به غذا، آب، هوا و میل جنسی در خدمت بقای گونه و فرد هستند. غرایز زندگی به سمت رشد و نمو گرایش دارند. انرژی روانی حاصل از غرایز زندگی لیبیدوست. لیبیدو می تواند به اشیا متصل شده یا در آنها صرف شود. مفهومی که فروید آن را نیروگذاری روانی نامید. برای مثال، شما هم اتاقی خود را دوست داشته باشید. فروید خواهد گفت که لیبیدوی شما به او نیروگذاری روانی شده است. او با گسترش دادن مفهوم پذیرفته شده میل جنسی نظر خود را به شرح زیر توصیف می کند. قسمت اول، میل جنسی از پیوند نزدیک با اندامهای تناسلی جدا شده و به صورت عملکرد جسمانی فراگیرتر در نظر گرفته می شود. و هدف آن کسب لذت است و فقط به صورت جانبی به هدف تولید مثل خدمت می کند. قسمت دوم تمام تکانه‌های صرفاً محبت آمیز و مهربانی را شامل می شود که کلمه بسیار مبهم عشق در مورد آن به کار برده می شود. میل جنسی انگیزش اصلی ماست. امیال شهوانی از نواحی شهوتزای بدن ناشی می شوند. دهان، مقعد و اندامهای تناسلی. غرایز مرگ یا غرایز ویرانگر. تمام موجودات زنده زوال یافته و میمیرند و به حالت بیجان اولیه خود برمیگردند و انسانها میل ناهوشیاری به مردن دارند. یکی از مؤلفه های غرایز مرگ پرخاشگری است که به صورت میل به مردن معطوف شده. علیه اشیایی غیر از خود توصیف می شود. پرخاشگری ما را وادار می سازد که نابود کنیم، فتح کنیم و بکشیم. پرخاشگری مانند میل جنسی جزء جدا نشدنی ماهیت انسان می باشد. سطوح شخصیت در نظریه فروید. فروید شخصیت را به 3 سطح تقسیم کرد: هوشیار، نیمه هوشیار و ناهوشیار. سطح هوشیار تمام احساسها و تجربیاتی را شامل می شود که در هر لحظه معین از آن آگاهیم. هوشیار جنبه محدود شخصیت می باشد. ناهوشیار قسمت بزرگتر و نادیدنی زیر سطح آب است. نظریه روانکاوی بر این سطح تمرکز دارد. اعماق وسیع و تاریک آن مخزن غرایز است، همان امیالی که رفتار ما را هدایت می کنند. ناهوشیار حاوی نیروی سوق دهنده عمده در پس تمام رفتارها و مخزن نیروهایی است که نمی توانیم آنها را ببینیم یا کنترل کنیم. بین این 2 سطح نیمه هوشیار قرار دارد. نیمه هوشیار مخزن خاطرات، ادراک‌ها و افکاری است که فوراً به صورت هوشیار از آنها آگاه نیستیم، ولی می توانیم به راحتی آنها را به هوشیاری انتقال دهیم. ساختار شخصیت نظریه فروید. نهاد یا او. مخزن غرایز و لیبیدوست. نهاد ساختار قدرتمند شخصیت است، زیرا تمام انرژی 2 ساختار دیگر را تامین می کند. نهاد مستقیما با ارضای نیازهای بدن ارتباط دارد. نهاد بر اصل لذت عمل می کند.
نهاد از طریق ارتباطی که با کاهش تنش دارد برای افزایش دادن لذت و اجتناب از درد فعالیت می کند. نهاد برای ارضای فوری نیازها تلاش می کند و تأخیر یا به تعویق افتادن ارضا را به هر دلیلی تحمل نمی کند، فقط ارضای فوری را می شناسد. نهاد ساختاری خودخواه، لذتجو، ابتدایی، غیر اخلاقی، سمج و ناشکیباست. نهاد از واقعیت آگاه نیست. می توانیم آن را به نوزادی تشبیه کنیم که وقتی نیازهایش برآورده نمی شود گریه می کند، مشت تکان می دهد ولی نمی داند چگونه خود را ارضا کند. نوزاد گرسنه نمی تواند خودش غذا پیدا کند. تنها راهی که نهاد می تواند نیازهایش را ارضا کند از طریق عمل بازتابی یا کامرواسازی توهمی یا تجربه خیال پردازی است که فروید آن را تفکر طبق فرایند نخستین نامید. ایگو یا من. اغلب کودکان یاد می‌گیرند نمی‌توانند از دیگران غذا بگیرند مگر اینکه مایل باشند با پیامدهای آن روبرو شوند. برای مثال لذتی را که از تسکین تنش‌های مقعدی حاصل می‌شود تا رفتن به توالت به تعویق اندازند و اینکه نمی‌توانند کورکورانه اعمال جنسی و پرخاشگرانه را تخلیه کنند. فروید این توانایی‌ها را تفکر طبق فرایند ثانوی نامید. دومین ساختار شخصیت فروید یعنی ایگو وجود دارد که ارباب منطقی شخصیت است. هدف آن جلوگیری از تکانه‌های نهاد نیست بلکه می‌خواهد به آن کمک کند کاهش تنشی را که آرزو دارد کسب کند. چون ایگو از واقعیت آگاه است، تصمیم می‌گیرد که چگونه و چه موقعی غرایز نهاد می‌توانند بهتر ارضا شوند. خود زمانها، مکانها و اشیاء مناسب و جامع پسندی را که تکانه‌های نهاد را ارضا خواهند کرد تعیین می‌کند. ایگو از ارضای نهاد جلوگیری نمی‌کند بلکه می‌کوشد آن را به تعویق اندازد یا تغییر جهت دهد تا ضروریات واقعیت را برآورده سازد. خود بر طبق اصل واقعیت عمل می‌کند. اصل واقعیت با اصل لذت که نهاد بر طبق آن عمل می کند مغایرت دارد. فروید رابطه ایگو و نهاد را به رابطه سوارکار روی اسب تشبیه کرد. ایگو به دو ارباب خدمت می کند، نهاد و واقعیت، و همواره بین درخواست‌های متضاد آنها میانجیگری کرده و بین آنها سازش برقرار می کند. ایگو هرگز از نهاد مستقل نیست و نیرو و انرژی ایگو را از آن می‌گیرد. این خود همان ارباب منطقی شخصیت است که شما را در شغلی که شاید دوست نداشته باشید نگه می‌دارد. این ایگوست که شما را وادار می‌سازد با افرادی که دوست ندارید کنار بیایید. فرامن یا سوپر ایگو. نیروی سومی هم وجود دارد، احکام و عقاید قدرتمندی که عمدتاً ناهوشیار هستند که در کودکی فرار می‌گیریم. عقاید درست و غلط ما این اخلاقیات درونی را وجدان می‌نامیم. فروید آن را فرامن نامید. این جنبه اخلاقی شخصیت در 5 یا 6 سالگی آموخته می شود و در آغاز از مقررات رفتار که والدین ما تعیین کرده‌اند تشکیل می شود. کودکان از طریق تحسین، تنبیه و سرمشق یاد می گیرند. والدین آنها چه رفتارهایی را خوب یا بد می دانند. رفتارهایی که به خاطر آنها تنبیه می شوند وجدان یا یک قسمت از فرامن را تشکیل می دهد. قسمت دوم خود آرمانی است که از رفتارهای خوب یا درستی تشکیل می شود که کودکان به خاطر آن تحسین می شوند. یک زمانی کودکان این آموزه ها را درونی کرده و خودشان پاداش ها و تنبیه ها را اجرا می کنند. در نتیجه این درونسازی هر وقت عملی برخلاف این اصول اخلاقی انجام دهیم یا حتی فکر انجام دادن آن را بکنیم احساس گناه یا شرم می کنیم. فرامن به عنوان داور اصول اخلاقی در درخواست ایگو برای کمال اخلاقی سنگدل و حتی ظالم است.
فرامن از لحاظ شدت، غیر منطقی بودن و اصرار بر اطاعت بی‌شباهت به نهاد نیست. هدف آن مانند کاری که ایگو انجام می‌دهد به تعویق انداختن درخواست‌های لذت جویانه نهاد نیست، بلکه جلوگیری کامل از آنهاست، مخصوصاً آنهایی که به میل جنسی و پرخاشگری مربوط می‌شوند. فرامن فقط برای کمک و کمال اخلاقی تلاش می‌کند. نهاد برای ارضا فشار می‌آورد. ایگو می‌کوشد آن را به تعویق اندازد و فرامن از همه بالاتر بر اخلاقیات پافشاری می‌کند. ایگو بیچاره از 3 طرف تحت فشار است و 3 خطر آن را تهدید می‌کنند: نهاد، واقعیت و فرامن. نتیجه گریزناپذیر این برخورد در صورتی که خود شدیداً تحت فشار باشد، ایجاد اضطراب است. نظریه فروید در رابطه با غریزه جنسی. هدف غریزه جنسی این است که با برطرف کردن حالت برانگیختگی جنسی در فرد لذت در او به وجود آورد. اما این لذت به لذت تناسلی محدود نمی شود. فروید معتقد بود که لیبیدو کل بدن را در بر می گیرد. هدف نهایی غریزه جنسی کاهش تنش جنسی را نمی توان تغییر داد، اما مسیری که فرد به این هدف می رسد می تواند متفاوت باشد. از نظر فروید منشأ تمام فعالیت‌های لذت بخش را می توان در غریزه جنسی پیدا کرد. غریزه جنسی می تواند شکل‌های گوناگونی به خود بگیرد. از جمله مهمترین این اشکال می توان به خودشیفتگی، عشق، سادیسم و مازوخیسم اشاره کرد. نظریه رضایت جنسی. فروید عشق را اساساً پدیده جنسی می‌دانست و آن را به عنوان یکی از غرایز معرفی می‌کند. فروید درباره عشق جنسی چنین اظهار نظر می‌کند که هنگامی که انسان به تجربه دریافت که عشق جنسی بالاترین خرسندی‌ها را ایجاد می‌کند، در نتیجه خرسندی و رضایت جنسی مظهر همه کامرانی‌ها می‌گردد و به ناچار فرد دنبال آن می‌رود که در مدار جنسی خوشی‌های بیشتری را به دست آورد و شهوت جنسی را هسته مرکزی زندگیش قرار می‌دهد. به اعتقاد فروید انسان موجودی لذت طلب است، اما از سوی دیگر جوامع مانعی بر سر راه میل لذت طلبی انسان‌ها هستند. به همین دلیل فروید روش‌هایی را مورد بحث قرار می‌دهد که انسان بتواند میان غریزه جنسی و محدودیت‌های اجتماعی خودش سازش ایجاد کند. در نظریه روانکاوی، لیبیدو یا میل جنسی انگیزه روانی یا انرژی است که به ویژه با غریزه جنسی مرتبط است، اما در سایر تمایلات و انگیزه‌های غریزی نیز وجود دارد. لیبیدو تحت تأثیر عوامل بیولوژیکی، روانشناختی و اجتماعی است. از نظر زیست شناختی، هورمون‌های جنسی و انتقال دهنده‌های عصبی مرتبط که بر هسته گومز عمل می‌کنند، به ترتیب تستوسترون و دوپامین میل جنسی را در انسان تنظیم می‌کنند. فروید که مبدع استفاده مدرن از این اصطلاح است، میل جنسی را انرژی به عنوان یک غریزه در نظر گرفته است. از آن غریزه هایی که با همه چیزهایی که ممکن است در زیر کلمه وجود داشته باشند میتوان آن را تعریف کرد. مثل عشق که میتوان آن را در بالای تمام احساسات قرار داد. این انرژی نیروی غریزی است که در آنچه فروید آن را شناسه نامیده است، ساختار کاملا ناخودآگاه روان انسان است. وی همچنین توضیح می‌دهد که این می‌تواند یک شباهت با گرسنگی یا اراده به قدرت و غیره باشد، با اصرار که این یک غریزه اساسی است که در تمام انسان‌ها ذاتی است و تمام افراد حتی ناخواسته از آن استفاده می‌کنند.
خب دوستای عزیزم، رسیدیم به پایان این ویدیو و سعی کردم در این ویدیو نکات مفیدی رو براتون جمع آوری کنم که بتونیم استفاده کنیم هممون. امیدوارم که شما هم استفاده کرده باشین و براتون مفید بوده باشه. اگر ویدیو رو دوست داشتید خوشحال میشم لایک کنید، برام نظرات زیباتون رو بنویسید و از کانال حمایت کنید. اگر هنوز عضو کانال نشدید میتونید دکمه مشترک شدن یا سابسکرایب رو بزنید و اگر زنگوله کنارش هم نوتیفیکیشن رو فعال کنید. هر وقت ویدیو جدید در کانال داشته باشیم میتونید مطلع شین و بیاین و با همدیگه لذتش رو ببریم. یادمون باشه مطالعه هر چند کوتاه میتونه ذهنمون رو آگاه کنه و مسیر درستی رو برامون هموار کنه. زندگیاتون سرشار از عشق و سلامتی باشه و خدا نگهدار.